10 گام ساده برای رسیدن به استقلال مالی. نویسنده تیفانی آلیش. کتاب با پول دوست شو راهنمایی 10 مرحله‌ای برای ایجاد رابطه‌ای سالم و شاد با پوله. تمرکز اصلی این کتاب بر روی ایجاد ثروت از طریق مفهوم تمامیت مالیه که شامل خرج کردن پول به شکل سازنده و عادت پس‌انداز کردن که منجر به امنیت مالی و آرامش ذهنی میشه. پس اگر شما هم از زنانی هستید که میخوان امور مالی خودشون رو در دست بگیرن، از اون دسته حقوق بگیران بلند پروازی هستید که به دنبال افزایش ثروت خودشون هستن و یا میخواید بهتر هزینه هاتون رو بودجه بندی کنید یا بدهی هاتون رو بپردازید، به شما پیشنهاد میکنیم که به این خلاصه کتاب گوش بسپارید. درباره نویسنده، تیفانی آلیش یکی از مربیان مالیه که جوایزی رو در این زمینه دریافت کرده. اون مهمان دائمی برنامه دریال و دستیار مجری پادکست مالی براون آمبیشنه. آلیش همچنین بنیانگذار آکادمی ثروتمند زندگی کنه. این آکادمی یک مدرسه مجازیه که به زنان یاد میده چطور به اهداف مالی خودشون در زندگی برسن. در سال 2019 اون لایحه‌ای نوشت که بر اساس اون آموزش امور مالی در تمام مدارس مقطع متوسطه نیوجرسی الزامی شد. آلیس در مجلات وال استریت، نیویورک تایمز و فست کامپانی در کنار دیگر چهره‌های معروف ظاهر شده. میکرو شماره 1: با پولتون دوست بشید و آینده درخشانی برای خودتون بسازید. تیفانی آلیش زندگی خوبی داشت. اون عاشق کارش به عنوان معلم پیش دبستانی بود و پس‌انداز خوبی برای خودش جمع کرده بود. اما رکود اقتصادی و درگیری با یک کلاهبردار مالی زندگیش رو به هم ریخت. اون ناگهان شغلش رو از دست داد و بدهی‌های زیادی بالا آورد. وقتی به ته خط رسید، چاره‌ای دیگه‌ای جز بالا کشیدن خودش نداشت. آلیش نقشه نجات خودش رو کشید و به فرمولی رسید که تمرکزش بر روی تمامیت مالی بود. یعنی جایگزینی قابل دسترسی برای رسیدن سریع به ثروت یا طرح‌های پیچیده درآمدزایی. 10 اصل این فرمول به میلیون‌ها زن کمک کرده تا میلیون‌ها دلار پس‌انداز کنن یا بدهی‌هاشون رو پس بدن. این اصول نشون میده که کنترل کردن مسائل مالی کار ترسناکی نیست، بلکه یک اقدام قدرت بخشه. در این میکرولرن به چنین پرسش‌هایی پاسخ داده میشه: اصول بنیادین بودجه بندی چیه؟ چرا سنجاب‌ها الگوی مالی خوبی هستند؟ و چگونه ثروتمند بشیم؟ میکرو شماره 2: ایجاد ذهنیت سالم در مورد پول شما رو در مسیر موفقیت مالی قرار میده. آیا تا به حال از خودتون پرسیدید که در صورت بروز یک فاجعه چطور میخواید از نظر مالی با شرایط کنار بیاید؟ برای بسیاری از ما این فرضیه تبدیل به واقعیتی فاحش شده. اگر همه‌گیری ویروس کرونا فقط یک چیز رو به ما نشون داده باشه، اونه که حوادث پیشبینی نشده در هر لحظه ممکنه اتفاق بیفتن و مشاغل یا درآمد شما در چشم به هم زدنی از بین برن. داشتن تمامیت مالی به معنای نداشتن نگرانی در مورد این مسائله. باید بدونید که هر حوزه از امور مالی شما در انطباق و هماهنگی با یکدیگر کار می‌کنند. مهم نیست که در یک پنت هاوس زندگی می‌کنید یا در خانه والدینتون. هر کسی که باشید و هر شرایطی که داشته باشید، میتونید برای رسیدن به این وضعیت تلاش کنید. قبل از آغاز 10 گام به سوی تمامیت مالی، ذهنیت خودتون در مورد پول رو بررسی کنید. هرچند بحث پول موضوعیه که با خودش اضطراب و شرمندگی به همراه داره، اما به کمک چند تمرین ساده میتونید بر دغدغه‌های مالی خودتون غلبه کنید.
وقتی نوبت به ایجاد تغییرات پایدار میرسه، دونستن این که چرا و چه زمانی کاری رو انجام میدید اهمیت زیادی داره. بنابراین در ابتدا تأثیرات و الگوهای مالی خودتون رو مشخص کنید. رویکرد شما نسبت به پول از جایی سرچشمه گرفته. این رویکرد توسط خانواده و جامعه در شما نهادینه شده. پس هر الگویی رو که در خدمت شما نیست با تغییر دادن رفتار خودتون بشکنید. عادات مالی خودتون رو بنویسید. نسبت به سرمنشأ هر عادت با خودتون صادق باشید و ببینید که این عادت چه احساسی در شما ایجاد می‌کنن و چطور شما را از مسیر رسیدن به اهدافتون منحرف می‌کنن. سپس یک بازرس مالی برای خودتون ایجاد کنید و اون رو مسئول امور مالی خودتون قرار بدید. یعنی نسخه ای از خودتون رو تجسم کنید که در امور مالی تبحر داره. البته مراقب باشید در دام این تصویر که باید برای رسیدن به پول سخت کار کنید نیفتید. در عوض پول رو به نفع خودتون به کار بگیرید. وقتی خودتون رو در مقام یک رئیس ببینید، تصمیمات متفاوتی خواهید گرفت. همچنین ضروریه تا دلیلی برای سپاسگزاری پیدا کرده و با شادمانی زندگی کنید. پول بیشتر ممکنه زندگی شما رو آسان‌تر کنه، اما از جایی به بعد باعث شادتر شدن شما نمیشه. وقتی عادات مالی خودتون رو تغییر میدید، ممکنه احساس راحتی نداشته باشید. اما این نشانه ای از رشد شماست، نشانه ای که باید سپاسگزار اون باشید. لیستی از مواردی رو که باید بابت اونها سپاسگزار باشید تهیه کنید و هر صبح و شب موارد جدیدی به اون اضافه کنید. سپس دیدگاه مثبت‌اندیش و مسئولیت پذیرانه ای رو در خودتون پرورش بدید. به افرادی که روی شما تأثیر میذارن فکر کنید. آیا اونها شما رو تشویق و حمایت میکنن؟ اگر نه، اونها رو با افرادی که روحیه شما رو بالا میبرن جایگزین کنید. در نهایت قدرت درونتون رو به یاد بیارید. شما هر چیزی که برای تمکن مالی بخواید در اختیار دارید. شرایط فعلی شما آخر دنیا نیست، بلکه تنها آغاز راهه. میکرو شماره 3. یک بودجه منسجم زیربنای مالی شما رو در آینده فراهم میکنه. یادگیری طراحی و مدیریت بودجه اولین گام در جهت رسیدن به تمامیت مالیه. بودجه بندی شما همون برنامه‌ایه که به شما اجازه میده تا رویاهاتون رو محقق کنید. خواه این رویا رفتن به یک مسافرت تفریحی باشه یا بازگشتن به مدرسه و دانشگاه و ادامه تحصیل. بودجه بندی کردن کاری فعالانه بوده که نیازمند اونه که ببینید هر ماه چقدر درآمد دارید و هزینه‌های ثابت و متغیر خودتون رو شناسایی کنید. در طول این فرایند سعی کنید تا حد ممکن دقیق باشید. برای شروع لازم خودتون رو ارزیابی کنید. لیستی از تمام درآمدهای بزرگ و کوچیک خودتون رو تهیه کنید. سپس لیستی از مخارجتون تهیه کنید. یک روز عادی خودتون رو تجسم کنید. پول خودتون رو در طول روز صرف چه هزینه‌هایی می‌کنید؟ ممکنه صرف خرید آنلاین یا غافلگیر کردن دوستانتون با خرید نوشیدنی برای اونها کنید. به همه چیز توجه کنید اما بودجه بندی نکنید. اکنون پولی که صرف هر یک از این اقلام می‌کنید رو یادداشت کنید و هزینه‌های کلی ماهیانه‌تون رو در بیارید. گام بعدی ممکنه کمی شما رو احساساتی کنه. آلیش توصیه میکنه برای کنار اومدن با مرحله بعدی موسیقی آرام بخشی بذارید یا شمع معطری روشن کنید. وقت اونه که پس‌اندازهای ابتدایی ماهانه‌تون رو محاسبه کنید. یعنی کسر کردن هزینه‌ها از درآمدها. این رقم ممکنه شما رو شوکه کنه، اما خودتون رو قضاوت نکنید. حال برای درمان موقعیت مالی خودتون آماده بشید. به لیست هزینه هاتون برگردید و دسته‌بندی های کنترلی برای خودتون وضع کنید. به هر یک اسمی بدید. مثلا سات برای صورت حساب، قاف برای قبوز آب و برق یا ه
برای هزینه‌های نقدی. در اینجا منظور از هزینه‌های نقدی، هزینه‌های غیر قراردادی مانند خرید خاروبار یا رفتن به آرایشگاهه. اگر بیشتر پول شما صرف صورت حساب‌ها و قبوض ماهیانه میشه، احتمالاً درآمد کافی ندارید. اما اگر هزینه‌های نقدی شما زیادتره، یعنی زیاد از حد پول خرج می‌کنید. برای حل این مشکل باید هزینه‌هاتون رو کاهش بدید. پس با هزینه‌های نقدی شروع کنید، زیرا کنترل کردن اونها ساده‌تره. حداقل به مدت 1 هفته خریدهای آنلاین رو فراموش کنید و حق اشتراک‌های بی‌مصرف خودتون رو کنسل کنید. البته در این بین باید درآمدتون رو هم افزایش بدید که بعداً به این موضوع می‌پردازیم. حالا وقت اونه که منابع مالیتون رو تنظیم کنید. شما به 2 صورت حساب نیاز دارید. یکی برای هزینه‌های نقدی و یکی برای قبوض آب و برق و امثال اون. به علاوه باید 2 حساب پس‌انداز داشته باشید. یکی برای منابع مالی اضطراری و دیگری هم برای اهداف بلند مدت. سعی کنید تا حد ممکن کارهای مالیتون رو خودکار و اتوماتیک کنید. این کار آخرین گام در بودجه بندیه. خودکارسازی تمامی سپرده‌ها و پرداختی‌ها نه تنها در وقت و انرژی شما صرفه‌جویی می‌کنن، بلکه احتمال خطای انسانی رو پایین میارن. در نهایت بودجه بندی شما آماده بکارگیریه. میکرو شماره 4: پس‌انداز کردن مانند یک سنجاب به شما آرامش ذهنی میده. سنجاب‌ها در پس‌انداز کردن استادن. در فصل بلوط هر چقدر میتونن میوه جمع میکنن. حتی زمین رو سوراخ میکنن و بلوط‌هاشون رو برای زمستان در اونها میکارن. یعنی سرمایه گذاری میکنن. وقتی زمستان از راه میرسه، به درون لانه‌های گرم و نرمشون میرن و از ذخیره‌های فصل گرما استفاده میکنن. اما رفتار انسان برعکسه. ما دوست داریم در اوقات خوشی ولخرجی کنیم و شعار در لحظه زندگی کن رو سر میدیم. اما برای به دست آوردن مهارت در پس‌انداز کردن باید مانند یک سنجاب پس‌انداز کنید که این دومین گام در راه رسیدن به تمامیت مالیه. عادت پس‌انداز کردن برای خرج کردن رو به عادت پس‌انداز کردن برای پول درآوردن تبدیل کنید. هرچه بیشتر پس‌انداز کنید، بیشتر میتونید سرمایه گذاری کنید یا از اون به عنوان تکیه‌گاهی در دوران سختی استفاده کنید. اون حساب‌های فرعی در زمان بودجه بندی رو به خاطر میارید؟ وقت اونه که به اون حساب‌ها پول واریز کنید. شما 2 دسته اهداف پس‌انداز دارید: اضطراری و شخصی. برای شروع مقدار پس‌انداز اضطراری خودتون رو مشخص کنید. باید به اندازه‌ای باشه که بتونه به مدت 3 ماه هزینه‌های زندگی شما رو پوشش بده. سپس محاسبه کنید که هر ماه چقدر میتونید برای اهداف شخصی خودتون از جمله سرمایه گذاری پول کنار بذارید. این پول اضافی از کجا تامین میشه؟ از خودتون سوال کنید که کمترین مقداری که میتونید در ماه با اون زندگی کنید چقدره؟ این مختصرترین بودجه شماست. هدف این نیست که برای همیشه با کمترین بودجه زندگی کنید، بلکه قراره ببینید چطور میتونید هزینه هاتون رو کاهش بدید. ممکنه شامل پختن غذا در خونه، آرایش کردن موها توسط خود و استفاده از تفریحات مجانی حداقل برای مدتی محدود باشه. راه دیگه برای پس‌انداز کردن تمرین خرج کردن آگاهانه است. قبل از اینکه چیزی بخرید لحظاتی صبر کنید و از خودتون 4 سوال کلیدی بپرسید. آیا اونو لازم دارم؟ آیا عاشقشم؟ آیا دوستش دارم؟ آیا میخوامش؟ سپس به جای خریدن چیزهایی که دوست دارید و میخواید، چیزهایی بخرید که نیاز دارید و عاشقشید. اهداف پس‌انداز اضطراری و شخصی خودتون رو به عنوان صورت حساب‌های پرداختی جدید لیست کرده و هر ماه برای هر یک مبلغی رو واریز کنید. بهترین حساب پس‌انداز حسابیه که بیشترین سودآوری رو داشته باشه. این روش از دسترسی فوری به اون جلوگیری میکنه و پولتون رو محفوظ نگه میداره.
این حساب میتونه یک حساب پسنداز آنلاین باشه که جلوی خریدهای آنلاین آنی رو میگیره و بیشتر از یک بانک واقعی باعث پسنداز کردن پولتون میشه. میکرو شماره 5: با پرداختن بدهی‌ها و افزایش امتیاز اعتباری خودتون میتونید روی درآمدزایی تمرکز کنید. اون روی پسنداز کردن مقروض بودنه، اما شما خوششانسید. پرداخت بدهی‌ها سومین گام برای رسیدن به تمامیت مالیه. مهم نیست که درگیر پرداخت وام مسکن، وام دانشجویی یا کارت اعتباری خودتون هستید. برای شروع به پرداخت بدهی‌ها باید نحوه تفکر خودتون رو تغییر بدید و درباره اون صحبت کنید. به جای اینکه بگید من زیر بار قرض هستم، بگید باید بدهیم رو پرداخت کنم. یادتون باشه که بدهی یک مکان نیست، پس خودتون رو گرفتار در زندان بدهی نبینید. برای اینکه تصویر واضحی از بدهی‌های خودتون به دست بیارید، لیستی از مقدار بدهی‌ها، نرخ سود و موعد سررسید اونها تهیه کنید. سپس یک استراتژی باز پرداخت انتخاب کنید. 2 گزینه رو در نظر بگیرید: روش گلوله برفی و روش بهمن. با استفاده از روش گلوله برفی بدهی‌هاتون رو از کم به زیاد پرداخت می‌کنید. در روش بهمن اول اون بدهی که بیشترین نرخ سود رو داره پرداخت می‌کنید. بهترین استراتژی به نحوه عملکرد شما بستگی داره. شاید شما از پیروزی‌های کوچیک و سریع انگیزه می‌گیرید. شاید هم رویکرد طولانی مدت با پیروزی بزرگتر رو ترجیح میدید. آلیش توصیه میکنه که هر دو روش رو با هم ترکیب کنید تا به موفقیت‌های کوچیک و بزرگ برسید. اما درست همونطور که نباید خودتون رو با میزان بدهی‌هاتون تعریف کنید، نباید بیش از حد روی خلاص شدن از بدهی‌ها تمرکز کنید. بدهی نیز بخشی از سفر شما در راه رسیدن به پوله. گام بعدی 4مین قدم برای رسیدن به تمامیت مالیه: ارتقای امتیازات اعتباری خود. امتیاز اعتباری عددیه که توسط کامپیوتر تولید میشه و احتمالات پرداخت بدهی هاتون رو نشون میده. داشتن اعتبار خوب به منزله مسیری برای دستیابی به نرخ سودهای بهتر و پسندازهای بیشتر بر روی هر چیزیه که با کارت اعتباری خودتون خریداری میکنید، مثلا خانه یا ماشین. عددی که باید برای رسیدن به اون تلاش کنید در آمریکا برابر با $740 یا بیشتره. فرض کنیم شما گزارش اعتباری رایگان خودتون رو درخواست کردید و متوجه شدید که امتیاز فعلی شما بسیار پایینه. نگران نباشید. اشتباهات مالی خودتون رو طبیعی تلقی کنید و روی برنامه خودتون تمرکز داشته باشید. چند عامل روی امتیاز شما تاثیر میذارن. مهمترین اون تاریخچه پرداخته، یعنی توانایی شما در پرداخت به موقع قبوز. با نگاه کردن به تاریخچه 2 سال گذشته خودتون اشتباهاتتون رو کشف کنید. سپس نوبت به میزان استفاده از کارت اعتباریتون میرسه. هدف خود رو زیر 30% قرار بدید تا بتونید تاریخچه اعتباریتون رو درست بنا کنید و مطمئن بشید که هر ماه بدهی هاتون رو به موقع پرداخت میکنید. میکرو شماره 6: درآمد خودتون رو با ارزیابی ارزش شخصی، کسب مهارت و پیدا کردن شغل دوم افزایش بدید. وقت اون رسیده که جریان نقدینگی بیشتری وارد حساب بانکی خودتون کنید. وقتی با حداقل بودجه بندی زندگی کنید، احساس میکنید گیر افتادید و برای پسنداز کردن دچار کشمکش میشید. اما قدرت درونیتون رو به یاد بیارید. آیا تا به حال اسم مرغ تخم طلا به گوشتون خورده؟ شما همون مرغ تخم طلای خودتون باشید. چند روش برای افزایش درآمد وجود داره. افزایش درآمد 5مین گام در راه رسیدن به تمامیت مالیه که شامل بروز رسانی درآمدهای فعلی و داشتن شغل دومه. در ابتدا باید در همین شغلی که هستید تقاضای ترفیع کنید.
وقتی از رئیس خودتون درخواست حقوق بیشتری می‌کنید، بهتره لیستی از کارهای خودتون رو که به افزایش سودآوری شرکت کمک کرده به همراه داشته باشید تا بتونید به خوبی مذاکره کنید. اما اگر کارفرماتون ارزش شما رو درک نمی‌کنه، وقت اونه که به دنبال شغل دیگری بگردید. با انجام مصاحبه‌های مختلف، مهارت عملی و اعتماد به نفس خودتون رو تقویت کنید و بر سر تمام پیشنهادها مذاکره کنید. حتی اگر فکر می‌کنید کاندید مناسبی برای شغلی نیستید، باز هم درخواست بدید. مطالعات نشون میده که مردان همیشه این کار رو انجام میدن. به خاطر داشته باشید که 50% انطباق داشتن با شرایط احراز یک شغل کافیه تا به خودتون شانسی برای مصاحبه بدید. اگر نمیتونید از طریق شغل اولیه خودتون درآمدتون رو افزایش بدید، وقت اونه که به فکر شغل دوم باشید. مهارت هاتون رو ارزیابی کنید. از دوستان و افراد خانواده بپرسید که در چه کارهایی مهارت دارن و ببینید از کدوم یک از استعدادهاتون میتونید پول در بیارید. قرار دادن هدف برای شغل دوم میتونه اون رو در ذهنتون واقعی تر کنه. $500 در ماه هدف اولیه خوبیه که میشه $125 در هفته یا کمی بیشتر از $16 در روز. آلیش به عنوان یک معلم کار نگهداری از بچه و تدریس خصوصی رو نیز انجام میده و در سال $6,000 اضافه تر به دست میاره. موفقیت فعلی اون به جهت کاریه که زمانی شغل دوم اون بوده. اون با دادن مشاوره مالی به دوستانش شروع کرد. سپس دوستان اون متوجه این توانایی شدن و اونها نیز از اون تقاضای کمک کردن. خواهرش لقب بودجه نویس رو به اون داد و دیگه بقیهش رو میتونید خودتون حدس بزنید. حالا که میدونید چطور از نظر مالی به ثبات برسید، وقت اونه که ثروت خودتون رو افزایش بدید. در قسمت بعدی به 6 گام برای رسیدن به تمامیت مالی میپردازیم. یعنی سرمایه گذاری کردن مانند یک فرد نفوذی. سرمایه گذاری کردن هم برای دوران بازنشستگی و هم برای ایجاد ثروت به مراقبت من فعلی شما از من آینده‌تون برمیگرده که از بزرگترین اقدامات در راستای محافظت شخصیه. میکرو شماره 7: با سرمایه گذاری کردن برای دوران بازنشستگی و کسب ثروت پولتون رو به کار بگیرید. پول مانند یک گیاهه. اگر روی اون سرمایه گذاری کنید رشد میکنه. این رشد به دلیل عاملی به نام سود مرکب اتفاق میفته که در اون پول شما سود ایجاد میکنه و این سود باعث افزایش پولتون میشه. در واقع سود شما خود منجر به تولید سود میشه. فرقی نداره که با مبلغ کم یا زیاد شروع کنید. فریب این باور غلط را نخورید که میگن سرمایه گذاری تنها برای ثروتمندانه. قانع باشید تا به کمک ابزارهایی مانند بازار سهام صرف نظر از شرایط اقتصادی موجود کسب ثروت کنید. در ابتدا باید برای دوران بازنشستگیتون سرمایه گذاری کنید. کنار گذاشتن پول برای آینده دور همیشه آسون نیست. اما این وظیفه من جوانتر شماست که از من پیرتون مراقبت کنه. بنابراین لحظه‌ای چشماتون رو ببندید و فردی رو تصور کنید که قراره از تصمیماتی که امروز میگیره در آینده متأثر بشه. برای اینکه بفهمید چقدر باید برای دوران بازنشستگی خودتون سرمایه گذاری کنید، درآمد سالیانه خودتون رو ضرب در 25 کنید. این مقدار پولیه که برای حفظ سبک زندگی فعلی خودتون تا همیشه به اون نیاز دارید. اگر قانون 4% رو دنبال کنید و هیچگاه از این مقدار بیشتر عقب نکشید، دچار بیپولی نمیشید. برای رسیدن به این موقعیت باید به طور ایدئال هر ماه 20% از درآمدتون رو سرمایه گذاری کنید. بدین منظور یا باید از طرح‌های بازنشستگی استفاده کنید یا حساب پس‌اندازهایی که بدین منظور طراحی شدن. برای رشد سریعتر پولتون میتونید در بازار سهام سرمایه گذاری کنید یا اوراق قرضه بخرید که رشدشون آهسته تر اما با ثبات تره. به مشارکت‌های خودکار و منسجم خودتون رو متعهد کنید و سپس اون رو رها کنید و اجازه بدید تا رشد کنن. مطمئن باشید که در آینده از خودتون بابت این کار تشکر خواهید کرد.
بعد از سرمایه گذاری برای دوران بازنشستگی میتونید روی ثروت اندوزی سرمایه گذاری کنید. ابتدا مشخص کنید هر ماه چقدر میتونید پول کنار بذارید. بعد از مدیریت کردن هزینه‌ها و پرداخت بدهی‌ها و پس‌اندازها چقدر پول براتون باقی میمونه. سپس به این فکر کنید که چه نوع سرمایه گذاری هایی وجود دارن، فعال یا منفعل. اگر اوقات فراغت دارید و از تحقیق کردن یا ریسک کردن ابایی ندارید، به شکل فعال به دنبال سهام بگردید. در غیر این صورت سرمایه گذاری های منفعل مانند صندوق های سرمایه گذاری مشترک یا صندوق های قابل معامله بهترین گزینه برای شمان. اگر گیج شدید از مقدار کم شروع کنید. هدف ایجاد عادت به سرمایه گذاری در زندگیتونه. آلیش به مدت 1 سال با $5 در ماه شروع کرد. در نهایت $5 به $50 و سپس $500 رسید. به یاد داشته باشید که سرمایه گذاری نکردن جزو گزینه‌های شما نیست. میکرو شماره 8: بیمه کردن خود باعث افزایش دارایی خالص شما میشه. بیمه چالش برانگیزه. ممکنه به نظر اتلاف پول بیاد تا زمانی که به اون احتیاج پیدا میکنید و اونگاه اگر بیمه نداشته باشید واقعاً به دردسر میافتید. بیمه کردن خود 7مین گام برای رسیدن به تمامیت مالیه. به بیمه به عنوان یک چتر حمایتی در مواقع بحرانی نگاه کنید. اگر بیمه درمانی ندارید برای اون اقدام کنید. بیمه بعدی بیمه عمره که در صورت فوت شما مبلغ اون رو یکجا به وراثتون پرداخت میکنن. اگر مجرد هستید یا کسی رو ندارید که از نظر مالی به شما وابسته باشه یا بدهی چندانی ندارید، نیاز نیست خودتون رو بیمه عمر کنید. اما اگر همسر، فرزند یا بدهی سنگینی دارید، به مبلغ حداقل 10 برابر درآمدتون خودتون رو بیمه کنید. بیمه از کار افتادگی هزینه‌های شما در زمانی که اتفاقی براتون افتاده و نمیتونید کار کنید پوشش میده. بهتره بیمه اموال و بیمه تلفات رو نیز در نظر بگیرید. بیمه به همراه تمام مواردی که تا بدینجا به اونها پرداختیم، از جمله بودجه بندی، پس‌انداز، پرداخت بدهی، امتیاز اعتباری، افزایش درآمد و سرمایه گذاری، به 8مین گام در رسیدن به تمامیت مالی متصله: افزایش دارایی خالص. آلیش اون رو ثروتمند شدن مینامه. دارایی خالص امتیازی چون امتیاز اعتباری به شما نمیده، اما یک شاخص مالی مهمه و عدد مثبت نشان دهنده اینه که در مسیر رشد مالی قرار دارید. دارایی خالص خودتون رو از طریق کم کردن دیون از دارایی ها به دست بیارید. دیون همون بدهی ها هستن، مثل وام ها یا بدهی های طولانی مدت کارت اعتباری. منظور از دارایی چیزهاییه که مالک اون هستید و ارزش دارن، مانند پس‌اندازها، سهام یا املاک. خودتون رو به خاطر هر عددی که به اون میرسید قضاوت نکنید. هدفتون رو افزایش دارایی خالص خودتون به میزان $10,000 تا 2 سال بعدی قرار بدید و کارهایی که در ماه برای رسیدن به این هدف باید انجام بدید رو تعریف کنید. میتونید روی پرداخت دیون یا دارایی ها تمرکز کنید. هر 6 یا 12 ماه یک بار دارایی خالص خودتون رو ارزیابی و در صورت نیاز هدفتون رو به روز رسانی کنید. در ذهنتون با دارایی خالص خودتون تصمیم گیری های مالی انجام بدید. هر زمان که امکان داره صورت حساب ها و هزینه هاتون رو با پول نقد پرداخت کنید. زیرا این کار به شما قدرت چانه زدن میده و از نظر روانشناختی هم باعث میشه کمتر پول خرج کنید. پولتون رو برای چیزهایی که میخواید پس انداز کنید، چون وقتی با کارت اعتباری خرید میکنید از من آینده‌تون پول میدزدید و امروز خرج میکنید. میکرو شماره 9: از متخصصان امور مالی برای رسیدن به تمامیت مالی و به جای گذاشتن میراثی از خود کمک بگیرید. مطمئن ترین شیوه برای رسیدن به اهداف مالی دریافت کمک، حمایت و راهنمایی از تیم مالی خوده. ایجاد تیمی متشکل از متخصصان امور مالی و شرکای مسئولیت پذیر به جهت نگه داشتن شما در مسیر درست 9مین گام در مسیر رسیدن به تمامیت مالیه.
فرض کنیم آپارتمانی رو اجاره کردید، پسندازی دارید و در یکی از طرح‌های بازنشستگی شرکت کردید. تیم مالیتون باید هم به شما امور مالی رو آموزش بده و هم شریک یا هم تیمی شما باشن. مطمئن بشید که اونها به تعبیر آلیش به افراد علاقه‌مند به رشد مالی نیرو بدن. اگر امور مالی شما پیچیده تره، اونگاه به افراد بیشتری در تیم خودتون احتیاج دارید. مثلا یک حسابدار، وکیل و احتمالاً برنامه‌ریز مالی. داشتن تیم مالی به شما اطمینان میده که نه تنها رئیس زندگی خودتون هستید، بلکه اختیار میراثتون رو نیز دارید. ایجاد یک برنامه وراثتی دهمین و آخرین مؤلفه تمامیت مالیه. برنامه ریزی برای زمان بعد از مرگ خود میتونه دردناک باشه، اما صرف نظر از موجودی حساب بانکیتون امری ضروریه. به جهت آسان‌تر شدن امور سعی کنید هر 3 تا 6 ماه یک بار بر روی یکی از این گام‌ها کار کنید. ابتدا وراث خودتون رو مشخص کنید. چه کسی قراره ملک، پول نقد، جواهرات یا سایر دارایی‌های شما رو پس از مرگتون به ارث ببره و چه کسی باید بدهی‌هاتون رو پرداخت کنه. سپس نوبت به کفالت میرسه. اگر فرزند زیر 18 سال دارید، مطمئن بشید که برنامه مراقبتی برای اون طراحی کردید. همین امر در مورد حیوانات خانگی نیز صادقه. سوم، وصیت‌نامه بنویسید. اگر در محدوده بودجه‌تون با یک وکیل تماس بگیرید تا براتون وصیت‌نامه بنویسه خوبه، یا برای نوشتن یک وصیت‌نامه ساده در اینترنت جستجو کنید. همچنین از دستورالعمل‌های پیشبردی استفاده کنید که شامل وصیت‌نامه زنده‌ای که اساساً شامل صدای ضبط شده شما در زمان زنده بودنتون رو برای زمانی که قادر به صحبت کردن نباشید حفظ می‌کنه. وکالتنامه رو فراموش نکنید و در پایان برنامه‌های مراقبتی طولانی مدت خود، برنامه خودتون رو برای مواقعی که برای انجام فعالیت‌هایی مانند خوردن یا حمام کردن به کمک نیاز داشتید مکتوب کنید. با رسیدن به تمامیت مالی، مطمئن میشید که پولتون رو حتی بعد از مرگ به نفع خود و عزیزانتون به کار گرفتید. میکرو شماره 10، سخن پایانی. پیام کلیدی کتاب اینه که با دنبال کردن 10 گام آزموده شده میتونید به تمامیت مالی برسید و پولتون رو به کار بگیرید. 5 گام اول موضوعاتی چون بودجه بندی، پسنداز، پرداخت بدهی، امتیازات اعتباری و درآمدها رو پوشش میدن. این موارد اصول بنیادینی هستند که به شما در رسیدن به ثبات مالی کمک میکنن. 5 گام آخر یعنی سرمایه گذاری کردن، بیمه، افزایش دارایی خالص، تشخیص تیم مالی و گذاشتن ارثیه در رابطه با رشد و محافظت از ثروت شماست. با گذشت زمان شرایط مالی و اهداف شما تغییر می‌کنند، اما همیشه میتونید برای هدایت مراحل مختلف زندگیتون به این 10 گام برگردید. یک توصیه کاربردی: مطمئن بشید امتیاز اعتباری شما پرشی مانند پرش مایکل جردن داشته باشه. برای اینکه امتیاز اعتباری خودتون رو به سرعت افزایش بدید، نکته ای رو که تیفانی آلیش از روی نام اسطوره بسکتبال مایکل جردن برداشته امتحان کنید. یکی از بدهی‌های کوچیک ماهانه خودتون رو انتخاب کنید و اون رو در کارت اعتباری که پولی در اون نیست بریزید. این صورت حساب باید تنها چیزی باشه که کارت برای اون استفاده میشه. حالا هر ماه به طور خودکار در موعد سررسید اون رو بپردازید. با صفر کردن موجودی یکی از کارت‌های اعتباری خود در هر ماه، امتیاز اعتباری شما پرشی مانند پرش مایکل جردن خواهد داشت. پایان کتاب. ممنونم از اینکه با ما در این خلاصه کتاب همراه بودین. پیج ما رو در اینستاگرام به آدرس خودساخته.ir دنبال کنین.